7 دسامبر سال 1941 در این روز سرنوشت دنیا رقم می‌خورد. نقشه جهان تغییر می‌کرد. بالای پایگاه نیروهای دریایی امریکا خطر در حال آمدن بود که هیچ کس حدس زده نمی‌توانست. در بین کشتی یک افریقایی امریکایی به نام دوریش میلر به سربازان صبحانه آماده کرد و بعد از آن شروع به جمع‌آوری لباس‌ها برای شستن کرد. درست رأس ساعت 7:57 صبح دوریش صدای آلارم را میشنود. آلارمی که سربازان هیچگاه نمیخواستند صدای آن را بشنوند. زمانی که او بیرون میبراید متوجه می شود که تمام آسمان توسط طیاره های بمب افکن ژاپنی تسخیر شده است. بعد از یک چشم باز و بسته کردن، طیاره های ژاپنی بالای نیروهای آمریکایی قیامت را برپا کردند. آنها یک به یک کشتی های نیروهای آمریکایی را هدف قرار داده و از بین می بردند. این حمله بالای بندر مروارید آمریکایی انجام شده بود. اما ژاپن چرا بالای آمریکا اینقدر خشن حمله کرد؟ چرا به یک کارمند ساده به نام دوریش میلر جایزه بزرگ دادند و چرا آمریکا بالای ژاپن بمب اتم را استفاده کرد؟ یک بار دیگر خوش آمدید به کانال باورکو. شروع داستان ما از سال 1941 می شود. زمانی که آمریکا از همه چیز خود گذشت تا چین را نجات دهد. همین چین که حال به بزرگترین دشمنش تبدیل شده است. از شروع جنگ جهانی 3 سال گذشته بود. یک طرف جرمنی و ایتالیا بودند، طرف دیگر بریتانیا، هلند و فرانسه بودند. آمریکا در این بین هیچ حصه نداشت و کاملا بی‌طرف بود. بعد از جنگ جهانی اول خساراتی که به میان آمده بود آن را جبران کرده و از جنگ در آسیا و اروپا دوری میکرد. اما یک کشور بود که آمریکا را به صورت مسلسل آزار میداد و او بود ژاپن. به خاطر کمبود منابع طبیعی در ژاپن این کشور بالای کشورهای همسایه حمله میکرد و آنها را غارت میکردند تا ضروریات اولیه خود را پوره کنند. ژاپن مناطق بزرگ کره، تایوان و چین را تسخیر کرده بود. ژاپن میخواست همسایه‌های خود را در اقیانوس آرام مثل فیلیپین، مالزیا و اندونزیا را نیز تسخیر کند. اما این کار امکان نداشت چون مالزیا مستعمره بریتانیا، اندونزیا مستعمره هلند و فیلیپین مستعمره بی‌طرف آمریکا بود. ژاپن از این کار خوشش نمی آمد. کشورهای دیگر این جاها را مستعمره خود ساختند چون ژاپن را هیتلر حمایت میکرد که از دشمنان سرسخت بریتانیا و آمریکا بود. بعد از دیدن این حرکات ژاپن، آمریکا در جولای 1941 از دادن تیل به ژاپن خودداری کرد. ژاپن خودش تیل نداشت بلکه 80% تیل مورد ضرورت خود را از آمریکا وارد میکرد. آمریکا به ژاپن شرط گذاشت که اول چین را رها کند که بعداً برایش تیل بدهد. این فیصله برای ژاپن خیلی مشکل بود. یک طرف اگر او چین را رها میکرد تمام دنیا فکر میکرد که ژاپن با وجود حمایت هیتلر در مقابل آمریکا به زانو درآمد. طرف دیگر تیل بود که در اثر کمبود آن ژاپن نمیتوانست به این تسخیر ادامه دهد. ژاپن فیصله کرد که سربازان خود را از چین بیرون نمیکند. همچنان او این تصمیم را گرفت که برای به دست آوردن تیل بالای اندونزیا حمله میکند که این کار آسان نبود. قسمی که قبلا گفتیم در آن زمان اندونزیا مستعمره هلند بود و برای اینکه آن را تسخیر کنند باید اول فیلیپین را بگیرند که مستعمره آمریکا بود. ژاپن میدانست که اگر بالای فیلیپین حمله کند آمریکا جوابش را از نزدیکترین پایگاه دریایی نظامی به نام مروارید در اقیانوس آرام میدهد. تیل ذخیروی ژاپن رو به خلاصی بود و برای رفع این کمبود به جز حمله راه دیگر نداشتند. حمله بالای فیلیپین نه بلکه بالای بندر مروارید. رهبر نیروهای ژاپنی گفت که یک حمله غیر مترقبه بالای این بندر انجام میدهند و تمام این بندر را از بین میبرند تا که بتوانند بعد از آن با آسانی بالای فیلیپین حمله کنند. ژاپن به طراحی و آمادگی حمله بالای بندر پرداخت. در این حمله 2 کشتی جنگی، 39 زیردریایی، 30 تخریب کننده و به طور تعجب آور 414 طیاره بمب افکن آماده شدند. این طیاره ها را توسط 6 کشتی هواپیمابر به سمت بندر مروارید روان کردند. اگر به تجهیزات نیروهای آمریکا در بندر مروارید نظر بیاندازیم در آن 8 کشتی جنگی، 59 کشتی ضد طیاره، 4 زیردریایی و 390 طیاره بود که برای ناکام کردن این حمله نیروی کافی در اختیار آمریکا قرار داشت. برای این کار اول باید از این حمله آگاه میشد. اما ژاپن این حمله را به صورت مخفی طراحی کرده بود و رهبر نیروهای ژاپنی گفت که قبل از حمله باید از تمام وسایل مخابراتی و بیسیم دوری کنیم. نیروهایی که از ژاپن حرکت کرده بودند بعد از گذشتاندن 8000 کیلومتر به نزدیکی بندر مروارید در 370 کیلومتری رسیدند و این همان نقطه بود که طیاره ها از اینجا برای حمله پرواز کردند. این بزرگترین حمله در جنگ جهانی دوم بود در حالی که آمریکا هیچ در آن شامل نبود. در صبح روز 7 دسامبر سال 1941 ساعت 7:57
350 طیاره ژاپنی در دو گروه بالای نیروهای آمریکایی حمله کردند. آمریکایی‌ها که از این حمله بی‌خبر بودند فکر می‌کردند که بالایشان قیامت آمده است. گروه اول طیاره‌ها بمب‌ها را بالای پایگاه به مدت 45 دقیقه پرتاب کردند و برگشتند. در اول به نظر می رسید که حمله به اتمام رسیده است، اما گروه دوم طیاره ها آمدند و بعد پرتاب بمب ها و شلیک گلوله ها تمام کشتی های باقی مانده را از بین بردند. به مدت 1 ساعت و 15 دقیقه حمله جریان داشت که ژاپن در این حمله دست بالای داشت. ژاپن 20 کشتی، 8 کشتی جنگی و 300 طیاره آمریکایی را در جای خودشان از بین برد. زمین را آتش و آسمان را دود سیاه محو کرده بود. در این بین یک افریقایی آمریکایی به نام دوریس میلر نیز موجود بود که در شروع ویدیو درباره‌اش گفتیم. زمانی که او به جمع‌آوری کالاها پرداخته بود، یک صدای آلارم بسیار بلند را شنید. تا زمانی که بیرون می آمد، یک موشک اژدر به کشتی اینها برخورد کرد. بر اثر این برخورد کاپیتان کشتی و افسران زیاد زخمی شدند. دوریس به تنهایی خود تمام زخمیان را به یک جای دیگر انتقال داد و خودش به طرف سلاح ضد هواپیما رفت و به طرف طیاره‌های ژاپنی شلیک را شروع کرد. او بدون کدام تمرین 6 طیاره ژاپنی را از بین برد، در حالی که ژاپن در این حمله 29 طیاره را از دست داده بود. دوریس میلر اولین افریقایی آمریکایی بود که بعداً برایش مدال صلیب نیروهای دریایی داده شد. این مدال در نیروهای دریایی بزرگترین مدال و در تمام امریکا بعد از مدال افتخار دومین مدال است. بعد از گذشت 1 ساعت و 15 دقیقه طیاره‌های ژاپنی دوباره برگشتند، اما آمریکا را به جنگ جهانی دوم داخل کردند. همان آمریکایی که قبل از این حمله شامل این جنگ نبود. آمریکا روز بعد برای انتقام حمله بندر مروارید و دادن درس تصمیم به حمله بالای ژاپن گرفت و به صورت آزاد در مقابل ژاپن اعلام جنگ کرد. تا 3 ماه آینده آمریکا به ساخت دوباره پایگاه دریایی خود پرداخت. جای خوشبختی این بود که بعضی کشتی‌ها در آب کم غرق شده بودند و اینها قابلیت ترمیم را داشتند. بعد از گذشت 4 ماه آمریکا بالای ژاپن همان قسمی که بالای بندر مروارید حمله کرده بودند، اینها نیز همان قسم حمله کردند. در اپریل سال 1942 طیاره‌های آمریکایی بالای توکیو مرکز ژاپن باران بمب کردند. این اولین حمله آمریکا و داخل شدن آن به جنگ جهانی دوم بود. اما آمریکا در اینجا بس نگفت. به مدت 4 سال جنگ‌های شدید بین ژاپن و آمریکا رخ داد که آمریکا در آن دست بالا داشت. ژاپن در این جنگ خیلی ضعیف شده بود، اما او در هیچ صورت باخت را قبول نمی کرد و در مقابل آمریکایی‌ها تسلیم نمی شدند. بالاخره در آگوست 1945 آمریکا در مقابل ژاپن آخرین زور خود را به نمایش گذاشت. در 6 آگوست سال 1945 ساعت 8 صبح بر فراز آسمان هیروشیما یک طیاره بوئینگ بی 29 دیده شد. این طیاره یک بمب 4400 کیلوگرمی به نام لیتل بای را بالای این شهر پرتاب کرد. بعد از گذشت 43 ثانیه یک انفجار بسیار نیرومند صورت گرفت و تمام چیز سفید شد. بعد از آن یک توپ آتشی از زمین به آسمان بالا شد که درجه حرارت زمین را به 5000 درجه سلسیوس رساند. این اولین حمله اتمی تاریخ بود که فقط در یک چشم به هم زدن اضافه تر از 80% آبادی هیروشیما را به ویرانه تبدیل ساخت. ترس و وحشت در بین نیروهای ژاپنی به قدری بود که رهبر نیروها فکر میکرد زمین از زیر پایش رفته است. تا وقتی که درباره این حمله فکر میکردند، 3 روز بعدش در 9 آگوست امریکا بالای شهر ناگاساکی نیز بمب اتمی را انداخت. این بمب مارک 3 نام داشت که اسم رمز آن را فتمن گذاشته بودند. بعد از انداختن این بمب 4670 کیلوگرمی تمام این شهر را صفحه هستی پاک کرد. این 2 بمب اتمی بودند که بالای انسانها اولین و آخرین بار استفاده شدند. طبق یک تخمین در حمله هیروشیما و ناگاساکی 260,000 نفر کشته شدند. 1 هفته بعد از این حمله ژاپن در مقابل آمریکا تسلیم شد و جنگ جهانی دوم نیز پایان رسید. امیدوار هستیم که این ویدیو را نیز مثل ویدیوهای دیگر بپسندید. ویدیو را لایک و کانال ما را سابسکرایب کنید.